نشستم به در نگاه میکنم. چجوری از صفر پروژه بگیرید؟ یعنی الان هیچ پروژه‌ای ندارم، میخوام شروع کنم به کسب درآمد. از چی؟ از تدوین، مهارتایی که بلدید، طراحی سایت، هر چی. من اینو بگم برای اینکه قبل اینکه این چیزا رو بگم، من این ویدیو رو بار 4 میگی دارم. چه ربطی داره؟ این وضعیت زشته، کثیفه، مستهجنه. کاری که باید بکنید اینه آموزش ببینید. طبیعیه شما وقتی ندونید چی به چیه چجوری میخواید پروژه‌ش رو بگیرید. پس آموزش ببینید، بعد این آموزشایی که دیدید میاید نمونه کار میزنید، نمونه کار فرضی. بعد میاید نمونه کاری که فرضی زدید و فرضی از کجا بزنید؟ میتونید ویدیو از خودتون بگیرید، ضبط کنید، اگر که میتونید پیام بدید. حالا این کارا رو کردین، میاید مذاکره میکنید. خب من الان چجوری باید مذاکره کنم؟ قدم اولش اینه که بیاید شما مذاکره که میخواید بکنید و شماره از طرف بدید. یعنی چی؟ چجوری شماره بگیریم از طرف؟ میتونید بیاید شغلایی که دوست دارید و بنویسید. یعنی کلا حتی تو اینستا میبینید یه سری شغلا هستش، کار هستش دیگه. مثلا اگه تعمیرات ماشین دوست دارین، هر چیزی دیگه ای که میپسندین مینویسین واسه خودتون. حالا که نوشتین میاید بهشون پیام میدید و بعدش شروع میکنین تو پیامتون طرف کنجکاو میکنید و شماره ازش میگیرید. چه جوری؟ مثلا بخوام مثال بزنم، من یکی از شغلایی که واقعا حال میکنم باش، اینم بگم باهاش حال زیاد نمیکنم ولی پولش خیلی خوبه. یعنی کارفرمایی که تو این حوزه هستن، اگر پیجی که بهشون پیام میدید حداقل سعی کنید شما 10K به بالا رو پیام بدی که به درآمدی رسیده باشن، 7000 تا به بالا، 10K به بالا، به پولی رسیده باشن بهتون پول بدن. با پیج کوچیک پیام بدید. تموم شد. خیلی تاثیرگذار. پیام میدین و میگید که باید طرف کنجکاو کنید. حالا چجوری؟ بهش میگید سلام وقتتون بخیر، خوبین. بعد نه خیلی رسمی صحبت کنین، نه خیلی الان این صحبت میکنیم با هم. ببین سلام وقتتون بخیر، خوبین؟ چندش من تازه با پیجتون آشنا شدم و اینقدر سبک محتوایی که میذارید خوبه، من اصلا نمیتونم بیام از پیجتون بیرون چون خیلی حال میکنم با پیجتون. اینجا باید تعریف کنید ازش، یعنی آقای راسخی، آقای گودرزی، هر چی. این خیلی تعریف میکنیم، خیلی پیجتون خوب و فلان و اینا. حالا میرسید به کنجکاو کردن. چجوری کنجکاو کنین طرفو؟ مثلا کلا دغدغه پیجا رو نیستین، یعنی پیجا چه دغدغه‌ای دارن اونا رو شروع می‌کنین نوشتن. دغدغه‌شون ویو کمه، فروش ندارن، اکثرا پیجشون مرده است، کسی تو به جز خودشون تو پیجشون نیست. اینا رو می‌نویسین، بعد بهشون میگین، یعنی مثلا میگید سلامتتون بخیر، تعریف. بعد از اینکه تعریف کردید حالا پاچه خاری کنید، پیج رو تعریف کردید، میاید میگید شما میتونید محتواتون رو یه جوری بذارید تو پیجتون، کنجکاو دارین میکنید، یه جوری تو پیجتون بذارین که انقدر ویو بگیره که همینجور مشتری هدفمند بریزه تو پیجت. اینو میگید که خیلی طرف کنجکاو میشه، میگه میخواد چیکار کنه که مشتری بریزه. من این همه دارم کار میکنم، چرا مشتری نمیاد؟ این میخواد واسه من چیکار کنه که پول بهش بدم این کارو واسه من انجام بده. حالا اینو گفتین و نمیدونید چقدر جوابه، یعنی چقدر جوابه که بستگی داره ها. یعنی از 100 تا پیام 10 تا پیام این شکلی جوابه. البته اگه وایس بدید به همین شکل، حالا بهتون میگم بازم چه جوریه، خیلی درصدش بیشتر هم میشه، اما بهتون میگم چه جوریه. کنجکاو میکنید طرفو، حالا پایینش میزنید ممنون میشم شماره‌تون رو برام بفرستید که بیشتر باهام صحبت. حالا تو پارت‌های بعدی کامل در مورد اینکه چه جوری صحبت کنیم که پروژه رو بگیریم و آخر اون صحبت قیمت رو بگیم که تشبه پروژه گرفتن ختم بشه صحبت میکنیم. اما قبل از هر چیزی لایک رو بزن، کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله بغلش هم روشن کن که هر وقت ویدیو جدیدی گذاشتم دست. یه کامیونیتی واسه خودت میسازی. گفتم درصد تبدیلش خیلی بالا نیست. چرا؟ چون آگهی پیام زیاد واسه یه سری از چیزا میاد. خب ممکنه شما برید تو قسمت ریکوست، حالا یا اصلا ریکوست نه، کلا جوری بشه که نخواد، اصلا کلا نیاز به ادیتور نداشت. جدی میفرمایید؟ شما به 100 تا میدید، هر روز باید بدید. هر روز که تو اگر هم بخوای هر روز ندین، هفته‌ای بدین، هفته‌ای 50 تا 100 تا. کمی چون قرار اولین پروژه رو بگیرید. اولین پروژه ها سخته، یعنی به زور یه سریاش گیر میاد، با قیمتی کم و پایین گیر میاد، با کلی چنگ و دندون باید بگیرید و گرون کنید. بهتون میگم ما پروژه رو میگیریم، یعنی شماره از طرف میگیریم. درصد تبدیل رو با وایس گفتم میشه زیاد کرد. چه جوری الان بهتون میگم. ناکنیم میخوایم درصد تبدیل رو ببریم بالا. راهکارش اینه که بیاین همینا رو خیلی با احساس، دیدین مثلا آگهی‌های یا مثلا استوری موشن‌های فروشو، یه چیز خیلی دوست داریم بخریم، با یه استوری موشن ترغیب میشیم میخرید. یا مثلا یه ویدیو هستش که از بازیگرای مختلف میگه توی یوتیوب برید ببینید، بعد تیزرشو میبینی خودت واقعا ترغیب میشی که بری ببینی. تریلر یه سری از
گوشی ها رو، یه سری از بازی ها رو وقتی می‌بینی عشق می‌کنی، می‌خوای بری ببینی. اینم همینه. شما با یه وایس که ترغیبش می‌کنی چی بگید، چه جوری بگید. من اصلا وایس گرفتم بلد نیستم بهت الان میگم. نکن وایس اصلا گرفتم بلد نیستی یا اصلا حرف زدن بلد نیستی، یه تکنیک داره. تکنیکش اینه که بهش میگن اصطلاحاً سوپر فاست کریتیو برین. مطلب حقی بود. مغز فوق سریع خلاق. یعنی چی؟ یعنی اینا که ما تو قسمت‌های بدنمون قسمت‌هایی هستش که اصلا خیلی وقت ازش استفاده نکنیم کلاً دیگه غیر فعال میشه. چه ربطی داره؟ حالا واسه اینکه روشنش کنین و ازش استفاده کنی اینه که همینجوری حرف بزنید. در مورد تخصصی نه، مثلا در مورد موب هرچی حرف میزنی، خب حرفتون رو نباید چیز باشه. مثلا من این میز را دوست دارم، کتابی و چه میدونم مقاله خوندن و اینا نه. بزنید مبل. انقدر مبلای خونم یه دست چیده شده بود که اون موقع تعجب کردم و یه جای دیگه اشتباه گرفته بودم. بگم میگم یه حرف میزنی، حرف این چیکار میکنه؟ واسه چیه اصلا این تمرین رو میگن؟ واسه اینه که ذهنتون باز میشه، کلمه دیگه تو ذهنتون کم نمیشه. این از این که حالا میخواین وایس بدید دیگه ذهنتون نمیدونه چی بگه، اینجا دیگه میدونه چی بگه. حالا این کارا رو کردین، وایستون هم با هیجان میگید، شماره رو میگیرید و خیلی بعدی حرکت انجام. بریم ویدیوی بعدی.